وقتی امروز نشستیم روی نیمه اول فیلم کار کردیم. آره. پس بله ما این کار رو انجام میدادیم. تا امروز فقط یک بار دیگر رفتم. اما اگر به دفترم نرون پس من. در واقع کاری که من کردم این بود که حتی در ظهر من خیلی غذا میخورم. پس آیا ورزش میکنید که درست در خانه خود یک باشگاه درست کرده اید؟ نه، من باشگاه ورزشی ندارم. من یک باشگاه نساختم. فقط کمی فضا دارم. من فقط چند چیز برای ورزش دارم. بنابراین من این کار را در زیرزمینی که در زیر دارم انجام میدهم. چرا فقط نمیرقصی و آهنگی نمیگذاری؟ 45 دقیقه. درست است، شما همچنین علاقه شدیدی به رقص دارید. درون شماست. در درون یک قهرمان از تو پنهان است همایون. بعداً یک تاجر شدی. در واقع شما یک قهرمان هستید. صادقانه به شما تبریک میگویم. تو چند ماه گذشته خیلی خوب کار کردی.